سلام دوستان خوبم، امیدوارم حالتون خوب باشه. من امیر حیدری هستم و امروز میخوام آیفون 13 رو تمامی تنظیمات دوربینش رو چه برای عکاسی چه برای فیلمبرداری و سایر گزینه‌ها رو بهتون یاد بدم. البته من بگم که من تقریبا 18 ساله که تو صنعت صدا و تصویر دارم فعالیت میکنم، پس مطالبی که میگم حسابی بهش گوش بدید تا بتونید یک موبایل گراف خوب باشید، یا اگر استفاده بین دوستان یا بین خانواده میخواد استفاده بکنید، یه استفاده خوبی از دوربین چه برای عکاسی چه برای فیلم برداری داشته باشید. خب بریم سراغ آیفون 13 و ببینیم که چه تنظیماتی داره. دوستان همینطور که مشاهده میکنید یه بخشی داریم که فوتو و ویدیو و سینماتیک و اسلوموشن و سایر چیزها رو درونش گذاشته. آیفون بخش تنظیماتش این بالاها نیست که شما بخواید به قول تنظیمات اصلی رو از اینجا انجام بدید. البته یک سری محدود تنظیمات داره. ما بریم اول اون ستینگ رو به شما یاد بدم که چطور هست. ببینید خیلی هم ساده است، اصلا نترسید، وارد ستینگ بشید. ببینید وارد ستینگ که میشید، کامرا، قسمت کامرا رو بزنید. از این بالا زده که ریکورد ویدیو، اینجا فرمت ها رو برای شما نمایش داده و میتونید تیک بزنید که کدوم فرمت رو دارید. و این پایین هم توضیحاتش رو نوشته که اگر مثلا شما روی 720 سی فریم بخواید ریکورد بکنید، مثلا میگه که 60 مگا در هر دقیقه و از شما حجم میگیره، یعنی استوریجت در هر دقیقه 60 مگ پر میشه و همینطوری بیشتر میشه تا میاد 4K. ببینید پایین ترین گزینه که های افیشنسیه 4K 60 فریم، ببینید 400 مگ در هر دقیقه حجم به گوشی شما اضافه میکنه. اینجا یه شو پال فرمتس داره و اگر تیکشو بردارید خب پال نمیگیره. پال بیشتر تلویزیون ها پال پخش میکنن، مثلا تو آسیا و اروپا. بستگی داره که برای کجا دارید فیلم میگیرید برای تصویر برداری. یه دونه HDR ویدیو داره که های افشنسیه. اگر اینو بزنید فرمت خیلی حجیم و خیلی به قولی 10 بیتی برای شما تصویر برداری میکنه، حجم خیلی میره بالا. میگم همه اینا بستگی داره که شما چی بخواید. بعداً یک فرمت معمول که همه ماها استفاده میکنیم و فرمت برودکست نیست، مثلا برای تلویزیون و ماهواره و سینما نیست، رو به شما میگم که رو چی بذارید. اوتو FPS میگه که 30 فریم باشه، 30 باشه یا 60 باشه. من یا روی 30 و 60 میذارم اوتو، یا اصلا آفش میکنم، چون بعدا تو تنظیمات دوربین بخوام بگیرم اونجا تعیین میکنم که HD بگیرم، 4K بگیرم، با چه FPS بگیرم. میگه لاک وایت بالانس، آخرین گزینش. وایت بالانس میزان سفیدی نور رو میگن، به میزان سردی و گرمی میگن. و شما اگر مثلا داخل اینجا الان با این نورهایی که من نور پردازی کردم بخوام بگیرم، یک وایت بالانس داره، زیر نور آفتاب دوباره متفاوته، توی سایه متفاوته. این پس لاکشو بزنید. ریکورد اسلو موشن هم میگه 1080 میخوای بگیری 120 فریم یا 240 یا 720 240. ببینید یه فرمول داره اسلو موشن. شما اگر 30 فریم پر سکند بخوای پخش بکنی، فکر کنم تلویزیون ایران هم 30 فریمه، اگر بخوای 120 فریم حالا ذخیره بکنی بعد 30 فریم پخش بکنی، سرعتت 1/4 میشه، یعنی اسلو موشن 1/4 میشه. اگر 240 باشه چی؟ 8 برابر سرعتت اومده پایین. اگر 1 دقیقه اسلو موشن ضبط بکنی تبدیل میشه به یک فایل ویدئویی 8 دقیقه‌ای که تو 30 فریم پخش میشه. پس فرمولش اینه. ببینید چند ثانیه میخواید ریکورد بکنید، بعد بسته به 120 یا 240 ضبط در 4 یا ضبط در 8ش بکنید. خب این از این. هر کدوم میخواید تیک بزنید. ریکورد ساوند، استریو، مونو. الان ببینید یه دونه میکروفون من وصل کردم، این مونو دیگه یه دونه است. اگر استریوش بکنید دو تاه، دو باندی میشه، مثلا 2 تا میکروفونه. یه موقع هم هست حالا جای دیگه شما میخواید یه دونه گیتار دارید، مثلا یه دونه کاخون،
اون دیگه مونو ضبط نکنید، اونم استریو، یه دونه میکروفون برای اون بذارید، یه دونه میکروفون برای اون و جدا لایناشون رو ریکورد بکنید. اینجا فرمت میگه های افیشنسی میخوای یا موست کامپتیبل. های افیشنسی بذاری خود محصولات اپل فقط میتونن بخونن فرمتشو و خیلی هم حجیمه، یا اینکه باید بیاید تبدیل کنید با یه سری نرم افزار اون ویدیویی که مثلا گرفتی رو تبدیل بکنی، بعد حالا مثلا لپتاپ من که مثلا HP بتونه اونو بخونه. اگر موست کامپتیبل بذاری اکثر دستگاه دیگه این فرمتی که ضبط کردی رو میخونن. من خودم گذاشتم روی موست کامپتیبل چون فقط گوشیم آیفونه، لپتاپ هم آیفون نیست. پریسرو ستینگ میگه یه سری پیش فرض اینها رو بخونید خودتون، اصلا چیزی نداره، تیک بزنید هر کدوم. میگه کمرات که اون قسمت دوربین رو میاری بالا پیش فرضت رو چیا باشه. use volume up to burst. اگر این رو تیکشو بزنید، این ولوم آپ هست، این گوشه سمت چپ، اونو بزنی عکس میگیره یا شروع میکنه به ویدیو ریکورد کردن. اگرم تیکه اینو برداری خب دیگه اون کار نمیکنه. اسکن کیو آر کد، اینو بزنید، کیو آر کد دیگه یه موقع یه جایی میخوای اسکنش بکنی این گزینه فعال باشه میتونی استفاده کنی. یا شو دیتکتد تکست، متن میگیری گوشیتو رو متن تشخیص میده متن رو، و متنای انگلیسی رو که به راحتی، فارسی رو من امتحان نکردم نمیدونم. گرید و لول، ببینید گرید الان بهتون نشون میدم چیه. اینجا وارد دوربین میشم، این خطا رو میبینید، 2 تا خط به صورت عمودی و 2 تا خط به صورت افقی، این گریده. 1/3 ها رو در تصویر به شما نشون میده، نقاط فعال، نقاط طلایی. برای عکاسی و تصویربرداری خیلی کاربرد داره. لول هم که گوشیتون رو یه زمانی خود عکس بگیری یا فیلم بگیری، ناترازی رو میتونی نشون میده و میتونی یه خط وسط میاره روی وسط کامرا، ناترازی تو میتونید درست کنید، دقیق تنظیم کنید. فوتوگرافیک استایلز، اینجا میگه که میخوای مثلا استایلی که عکاسی میکنی چیه، استاندارد میخوای باشه، ریچ کانتراست باشه، میخوای کنتراستت زیاد باشه، نمیدونم ویبرنت باشه، وارم باشه، گرم باشه، سرد باشه. میگه کدوم مدل رو میخوای. من خودم استاندارد استفاده میکنم و بعدا اگر بخوام اون عکس رو توی ادیت یا گرمتر یا سردترش میکنم. لنز کارکشن، اینم بزنید، یه سری ایرادات لنز داره که این تیکو زده باشید اون ایرادات موقع ریکورد برطرف میشه. خب تنظیمات خاصی نداشت، بریم توی وارد خود کامراشیم. پس قسمت تنظیمات رو گفتیم، خیلی هم ساده بود. اگر متوجه نشدید چند بار این ویدیو رو ببینید. خب بریم از خود فوتو شروع کنیم. فوتو، ببینید من اول روی نورسنجی و فوکوس صحبت بکنم. شما اگر یک جایی که نورش کمه یه دونه تاچ بکنی یا نورش زیاده تاچ بکنی، نسبت به اون مکانی که تاچ کردی نورسنجی میکنه و تنظیم میکنه نور عکستون رو. حالا اگر روی کم نوری تاچ بکنی یه ذره نور رو بیشتر میکنه، روشن‌تر میکنه عکسو. اگر که جایی که نور زیاده تاچ بکنی یه ذره تاریک‌تر میگیره عکس رو نسبت به اون تنظیماتی که تنظیمات کارخونه‌ای که داره. حالا اگر شما روش یک جایی رو بزنی، مثلا روی این پایینیه، اتکلان پایینیه من میزنم نگه میدارم، ببینید اون بالا نوشت AE و AF لاک. این چیه؟ الان نورسنجی و فوکوس رو روی اینجا لاک کرد. شما هر کاری بکنی، ببین یه سوژه دیگه بیاد اینجا دیگه روش فوکوس نمیکشه، الان فوکوس رو فقط روی این نگه داشت. رو هر جا نگهداری رو همونجا فوکوس و نورسنجی رو قفل میکنه. و حالا ببینید من از قفل درش میارم، ببینید چه اتفاق میفته. الان روی اینجا فوکوسه، من دستمو میارم، دیدی فوکوس رو کشید روی دست من. حالا دستمو بردارم یه لحظه اون اتکلانه تار دوباره فوکوس میکشه روش، دیدید؟ خیلی سریع هم اتفاق میفته. دوربینای گوشی‌های جدید اما اگر لاک کرده باشی به هیچ عنوان دیگه فوکوس تغییر نمیکنه، فقط فوکوس روی این میمونه یا هر جایی که شما لاکش کنید. خب این بالا، من این 8 کوچولوی بالا وسط رو بزنم، این پایین یه سری گزینه به من داد. اولیش دست چپ که فلشه،
میگه اتو باشه آن باشه یا فلش آف باشه. اتو یعنی که خودش نور سنجی میکنه، اگر نور کم باشه فلش میزنه، نور کافی باشه فلش نمیزنه. اگه آن بذاری هر دفعه که عکس میندازی این فلش میزنه. اگر هم آف باشه که به هیچ عنوان، چه نور کم باشه زیاد باشه، فلش نمیزنه. خب این دو تا عددم، یه دونه نیم یه دونه یک، اینها به خاطر همون لنز های مختلفته. دو تا لنز داری دیگه، یکیش واید تره، میاره عقب میاره جلو. با دستم با دو تا انگشتم شما ببینید میتونید زوم و زوم بک بکنید. ببین الان رفت رو این یکی لنز 9/10 رو یک که میشه میاد رو نورمال لنزش. 1 تا 5 هم داره میره بالا. یه دونه گزینه است این پایین، این سومین گزینه، چند تا صفحه است. ببینید چیه. این همونیه که اونجا بهتون گفتم، میگه که میخوای کدوم گزینه رو داشته باشی، کول باشه، نمیدونم ویبرنت باشه، وارم باشه، تاثیر، همون استایل است که تو اون تنظیمات بهتون گفتم. از اینجا هم میتونید به راحتی تغییرش بدید. این 4 به 3 که اینجا نوشته یا عددهایی که نوشته، این ابعاد قابتونه، ابعاد کادرتونه. دوربین های فول فریم 3:2 و استانداردترین قابی که ما داریم. حالا اینجا نداره 3:2، من 4:3 رو انتخاب کردم. اسکوئر که بزنید 1:1. پست های اینستاگرامی 1:1 هم میتونید بذارید و جزء استانداردهای اینستاگرامه. 16:9 هم که قشنگ اگر بخواید فیلم برداری بکنید معمولا الان 16:9 میگیرن. عکساتون هم 16:9 باشه توی تدوین راحت میتونید با اونا همپوشانی داشته باشه. من رو 4:3 بذارم، قابم بسته تر میشه. این مثبت منفی اکسپوژرتونه، نور رو کم و زیاد میکنه، نور ورودی به لنز. خب اکسپوژر هم هیچی. گزینه آخرش، نه یکی مونده با آخر، یه دونه حالت تایمره. این کاری نداره که میگه همون لحظه تایمر آف باشه، کلیکو زدی عکس بگیرم یا فیلم شروع بشه گرفتنش، یا بعد از 3 ثانیه بشماره، بعد از 3 ثانیه، یا بعد از 5 یا 10 ثانیه. مثلا میخواید تو خانواده عکاسی کنید، مثلا دوربینو گذاشتی یه جا، اینو بزن، خود 10 ثانیه فرصت دارید، برو پیش خانواده، خودت هم وایسا، این خودش بعد از 10 ثانیه شاتر رو میزنه. خب این از این. گزینه آخر هم یه سری فیلتره که بسته به کاربرد و سلیقه شما میتونید ازش استفاده کنید. خب این از این. فوتو رو گفتم بریم ویدیو سریع. ویدیو هم چیز خاصی نداره، مثل همون از این بالا ببینید سمت راست 4K داره، HD داره، همین دوتا گزینه. بعد HD 60 فریم، 25 فریم و 30 فریم داره. 4Kش هم 60 فریم و 24 و 25 و 30 داره، 4 تا گزینه. این فریم ریت ها تعداد فریمیه که بر ثانیه برای شما داره ریکورد میکنه. یعنی تو 1 ثانیه 30 تا عکس میگیره، یا تو 1 ثانیه 60 تا عکس میگیره که کنار هم قرار میگیره، میشه فیلم. شما ممتد میبینی. و حالا هرچی شما مثلا یه نوازنده نشسته، چون من موزیک ویدیو هم ضبط میکنم، از خودم البته گیتار زدنهای خودم هم ضبط میکنم، دست داره سرعتی حرکت میکنه. خب من روی 30 نمیذارم، روی 60 میذارم که تعداد سرعت بره بالا، یعنی تعداد بیشتری عکس بگیره و این انگشت ها که به سرعت داره تکون میخوره با وضوح بیشتری بشه نمایشش داد حرکتشو. بی زحمت فقط من رو سابسکرایبم بکنید، من خیلی نیاز دارم به سابسکرایبر، چون سابسکرایبم خیلی کمه و تنها کاریه که از دست شما برای من برمیاد. لطف میکنید اگر سابسکرایبم کنید. اگر یه موقع هم سوالی چیزی داشتید جدای از این مسائلی که دارم میگم، میتونید تو کامنت ها از من بپرسید. و در مورد سامسونگ، دوربین های سامسونگ، مخصوصا سامسونگ S23 FE ویدیو گذاشتم، همینطوری همه رو یاد دادم، توی کانال ها موجوده. در مورد آیفون 13 پرو هم یک ویدیو گذاشتم، موجوده. و در مورد دوربین های اندرویدی حالا قدیمی تر، نسل قدیمی تر هم یک ویدیو گذاشتم توی کانالم و کل تنظیمات و عکاسی فیلم برداریش همه رو همینطوری توضیح دادم، میتونید از اونها هم استفاده بکنید. بریم سراغ مابقیش. اون
فوکوس و نورسنجیه رو اینجا هم داریم و شما حتی میتونید اینجا هم قفل کنی. مثلا ببین الان دست من اومد فوکوس کشید رو دستم، برمیدارم فوکوس کشید روی این. حالا اگر قفلش کنم چی؟ الان قفلش کردم دیگه، دست من هر جا تکون بخوره فوکوس نمیگیره روش. و یه نکته هم به شما بگم، مسافت لنزتون تا این خیلی مهمه. یعنی اگر من همین الان قفل کردم روی این فوکوس رو، دوربین رو بلند کنم بیارم عقب، این کم کم فلو میشه. اون مسافت مهمه، فاصله میان لنز تا سوژه. خب ویدیو اینها رو گفتم. این بالا دست چپم که همون فلششه که میتونید تنظیم بکنید که اوتو باشه، آن باشه یا آف باشه. من معمولا آف میذارم، جایی که نور کمه آنش میکنم یا اوتوش میکنم. خب بریم سراغ حالت سینماتیک. حالت سینماتیک هم یک گزینه خیلی مهم که در دسترس شما گذاشته اینه که این بالا ببینید زده F2 دست راست بالا. من اینا رو اینجوری بذارم تا این کاربرد F رو بهتون یاد بدم. ببینید الان من روی این شنله فوکوس کردم، اون بالاییه میبینید آبیه، اتکلان آبیه الان فلوه. F رو ببینید، F رو بردم روی 16. این عدد 16 هم تو مخرج ها 1/16. این اپرچر یا دهانه دیافراگممونه. هرچی دهانه دیافراگم رو بسته تر بکنید وضوح بالاتر میره، عمق میدان زیادتر میشه اصطلاحاً. اگر هم F رو کم بکنیم یعنی 1/2 و چون تو مخرجه میگم کم، الان دهانه دیافراگم رو باز کردم، وقتی که باز میشه عمق میدان کم میشه. ببینید اون فلو شد. همینطور میتونید استفاده کنید. مثلا دوستتون ایستاده، دوربین رو بگیرید و روش فوکوس بکشی روی چهره مثلا دوسته، بکو چجوری فلو میکنی؟ با همین افو کم و زیاد میکنی تا جایی که اون مقداری که میخوای فلو بشه و خیلی خوشگل میشه، تاکید میفته روی سوژه. خب مهمترین نکتهش این بود. بقیه چیزا شبیه همون دوربین ویدوست. حالا بریم اسلو موشن. اسلو موشن هم که بهتون گفتم این بالا میخوای ببینی 720 پی بگیری، HD بگیری یا همین دوتا هم داره ببخشید 240 120. فرمولش هم بهتون گفتم اینجا تنظیم کنید. 120 4 برابر تقریبا اسلو میکنه براتون و 240 8 برابر اسلو میکنه براتون. تایم لپس هم که چیز خاصی نداره. بریم پورتریت. توی پورتریت حالا یه گزینه که اینجاست، این میتونه برای یه سری پریست استفاده بکنی اگر دوست داشتید. این افر رو توی پورتریت هم داده به شما. اونجا توی سینماتیک، حالت سینماتیک فیلم برداری می‌خواستی بکنی، اینجا تو پورتریت میخوای عکاسی بکنی، مثلا از دوستت بکشو فلو کنی یا نه عمق میدان رو زیاد کنی همه واضح باشه. این افر رو تغییر میدی، یه دونه روش میزنی این پایین با دست این طرف اون طرف بکشی، افت ببین تغییر میکنه. الان روی شنله من زدم، الان آبیه فلوه، افو که بردم بالا همشون وضوح شد. پانوراما یه اشتباهی که همه دارن، میبینن من گوشی یا دوربین رو گرفتن دستشون اینجوری دارن میچرخه، اصلا نمیشه. پانوراما حتما باید گوشیتون روی یک پایه ثابت بسته شده باشه و با دستش با یک سرعتی که کم و زیاد نشه بچرخونید تا یک عکس پانوراما بگیرید. حتی یک سری موتور هست میگیرن میبندن به گوشی و اون میچرخونه با یک سرعتی که تنظیم کردن تا یک پانورامای خیلی خوب و شفاف در بیاد و بدون اعوجاج. خب تا اینجا چیز خاصی نداشت. دوربین آیفون 13 بسیار ساده است و اما خیلی با کیفیت و فوق العاده است برای موبایل گرافی. حتما منو سابسکرایب کنید و ویدیوهای دیگه من رو هم به دیگران هم پیشنهاد بدید، هم خودتون اگر نیاز داشتید برید ملاحظه کنید. امیدوارم که خوشتون اومده باشه. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.